تیم قدرتمند و موفق نات کوین بالاخره بعد از لیستینگ موفقش فاز سوم ایردراپشون رو استارت زدن. اما بریم ببینیم که به چه صورت میتونیم تو این فاز شرکت بکنیم و کسب درآمد داشته باشیم و نهایتاً هدف از این فاز سوم چی میتونه باشه. درود به دوستان و همراهان چنل آرتمیاش تریدر. یاشار هستم و شما پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال رو دارید میبینید. امیدوارم که از هر جای این کره خاکی تصویر منو میبینید سلامت باشید و دلتون شاد. بدون فوت وقت امروز میخوایم بریم در مورد فاز سوم نات کوین صحبت بکنیم. همونجوری که بهتون گفتم بعد اینکه نات کوین یه لیستینگ موفقی داشته و خیلی از دوستان که این ایردراپ رو دنبال میکردن بعد اینکه ایردراپشون رو دریافت کردن بر اساس افزایش قیمتی که پیدا کرد سود خوبی از این ایردراپ دریافت کردن و به واسطه لیستینگ این ایردراپ موفق ایردراپ های خیلی زیادی بعد از این اومدن که تقریبا میشه گفت 70-80% اسکم و کلاهبردار بودن و خود همستر و تپساب هم که بر اساس این کاربران خیلی زیادی که جذب کردن خب مدیون همین نات کوین بودن. اما قبل اینکه بریم روی اسکرین توضیح بدیم که به چه صورت میتونیم این ایردراپ رو اجرا بکنیم و این ایردراپ ارزشمند رو داشته باشیم چند تا نکته رو میخوام در موردش صحبت بکنیم، بگیم که اصلا هدف این کار نات کوین چیه، چه اهدافی رو دنبال میکنه و اینکه چه نوآوری خلاقانه‌ای تو قسمت تسک ها ایجاد کرده. در موردش یه اشاره داشته باشین، بعداً روی اسکرین به صورت جزئیات در موردش صحبت خواهم کرد. اما اول بپردازیم به خلاقیت نوآورانه‌ای که تیم نات کوین اومده ایجاد کرده تو بخش تسک ها. ببینید دوستان، تو همه ایردراپ ها وقتی ما یک تسکی رو انجام میدیم بعد اینکه چک میشه میاد اون میزان سکه هایی که حاصل از اون تسک بود رو مثل همین ایردراپ ها به شما ریوارد میده. اما نات کوین کار جدیدی که کرده گفته که ما اینا رو به صورت استخر نقدینگی تسک ها رو انجام میدیم. بر فرض مثال یک تسکی رو اضاف میکنه، میگه مثلا بر فرض مثال 10,000 نات کوین ما برای این تسک در نظر گرفتیم و افرادی که این تسک رو انجام بدیم از این 10,000 نات کوین کم کم بهشون پرداخت میکنیم. یعنی به این صورت نیست که به محض اینکه شما اون تسک رو انجام بدید اون میزان سکه‌ای که برای شخصی در نظر گرفتن رو بهش پرداخت بکنن. به دو تا چیز بستگی داره، یکی اینکه افرادی که زودتر اون تسک رو انجام داده باشن و افرادی که لولشون بالاتر باشه. همونجوری که میدونید لولی که حالا جلوتر در موردش صحبت خواهیم کرد 3 لول برنز، گلد و تیتانیوم هستش و هر چقدر لول شما بالاتر باشه از این استخره میتونید سهم بیشتری رو به خودتون اختصاص بدید. بر فرض مثال شخصی که تو ساعات اولیه تسک رو انجام میده و با توجه به لولی که هست ممکنه در ساعت میزان نات کوین های بیشتری رو دریافت بکنه و کسی که مثلا تیتانیوم هستش سهمش از اون 10,000 نات کوینی که برای اون تسک در نظر گرفتن بیشتر خواهد بود. همچنین دوستانی که زودتر اون تسک رو انجام دادن، مثلا اگر فاصله بین یه تسک تا تسک بعدی بر فرض مثال 2 روز 3 روز 4 روز باشه، خب شما تو این 3-4 روز فرصت دارید زودتر این کار رو انجام بدید و هر ساعت به شما توکن در واقع ریوارد داده باشه. بنابراین دو تا نکته خیلی مهمه تو این در واقع فاز سوم، یکی اینکه لولی که شما درش قرار دارید سهم شما رو از اون استخری که برای اون تسک انجام میدن بیشتر خواهد بود و مدت زمانی که با اون تسک درگیر میشید، یعنی هر چه زودتر انجام بدید فرصت بیشتری تا تسک بعدی در واقع خواهید داشت که هر ساعت به شما از اون در واقع ارز نات کوین به شما تعلق بگیره. نکته بعدی این که هدف از این کار چی میتونه باشه. ببینید دوستان، تفاوتی که الان وجود داره اینه که ما قبلا برای اینکه لولمون رو افزایش بدیم از رو استیک میکردیم و به ما لول برونز، سیلور، گلد و تیتانیوم میداد که تو این مرحله سیلور حذف شده. اوکی، و بعد اینکه از استیک خارج میکردیم اون در واقع تعداد سکه‌ای که استیک کردیم به ما میداد، سودش هم به ما میداد. اما اینجا دیگه اینجوری نیست. شما هر لولی رو که فعال بکنید یه مقدار بایستی تون پرداخت بکنید و اون تونه به شما دیگه
برگشت نمیشه. در واقع اون تونه قیمت اون لول رو باید بخری، دیگه بازگشت نداره. بازگشتش به صورت اینه که شما فعال باشی و بتونی بازگشت سرمایه داشته باشی. یه تفاوت اینجاست و اما این تفاوت میتونه نکته مفیدی باشه و نقطه مثبتی باشه. چرا که احتمالاً در آینده میتونن این تعداد سکه‌ای که شما میدید و لولتون رو افزایش میدید برای توکن سوزی استفاده بکنن. شاید خیلیاتون معنی و مفهوم توکن سوزی رو ندونید چیه. خیلی ساده براتون توضیح بدم. توکن سوزی یعنی چه؟ تعداد سکه‌های در گردش یک ارز رو به یک سیاه‌چاله بفرستن. حالا اون سیاه‌چاله ممکنه یک آدرس کیف پولی باشه که هیچ کس بهش دسترسی نداره و از در واقع چرخه بازار خارج میشه و تعداد سکه‌های در گردش کم میشه و باعث افزایش قیمت میشه. خب برای اینکه توکن سوزی بکنن باید یه مقدار ارز در اختیار داشته باشن یا بخرن، بعد اونا رو بتونن توکن سوزی انجام بدن. خب با همین ارزهایی که شما میدید در اختیارشون قرار میدید ممکنه درصدیش رو به این کار اختصاص بدن و میتونه نکته خیلی مفیدی باشه. اما نکته مثبت دوم این کارشون و هدفی که دنبال میکنن میتونه این باشه که خب خیلی‌ها فکر میکنن آقا ما این همه ایردراپ به دست آوردیم، حالا میخوان اینا رو از ما بگیرن. ممکنه کلاهبرداری بشه، ما رو در واقع این سکه‌ای که ما با زحمت به دست آوردیم حالا میخوان از چنگ ما در بیارن. ببینید دوستان، نات کوین یک پروژه‌ایه که دیگه همه میشناسنش، با موفقیت در واقع اومده لانچ شده و اینکه فاندرش و تیمش کاملا مشخصه و 100% نسبت به ایردراپی که هنوز لانچ نشده 100% ارزش فعالیت داره. چرا که اون عرضه لیست شده و شما میتونید با فعالیت کردن فقط اون عرضه رو دریافت بکنید، بفرستید صرافی بفروشید. اما پروژه‌ای که هنوز لیست نشده شما هر چقدر هم پوینت دریافت بکنید، ریوارد دریافت بکنید، آیا مطمئنید که این ارز لیست میشه و میتونید برید بفروشیدش؟ نه. بنابراین به نظر من در حال حاضر پروژه نات کوین فاز 3 بسیار ارزشمند هست. چرا که این تیم در واقع اومده خودش رو اثبات کرده به همه با لیست کردن و اون افزایش رشدی که داشت نشان از موفق بودن و قوی بودن این تیمه و الان با این تغییر نوآورانه‌ای که ایجاد کرده من فکر میکنم در آینده خیلی از این ایردراپ ها به سمت این نوع تسک ها برن. یعنی تسکی که شما انجام میدی و فارم میکنه، یعنی شما یه استخری رو در نظر میدن و شما ساعت به ساعت از اون استخره با توجه به مدت زمانی که دارید فارم میکنید و با توجه به قدرتی که دارید، مثل یک دستگاه ماینره. هرچی این دستگاه ماینر قدرتمندتر باشه شما در یک مدت زمان خاصی با توجه به اون هشی که داره، با توجه به اون قدرتی که داره، هش ریتی که داره، میتونه تعداد سکه‌ای بیشتری حالا هر ارزی مثل بیت کوین رو استخراج بکنه. اینم همینه، شما لولتون رو به عنوان قدرت اون دستگاه ماینرتون باشه و هر چقدر لولتون بالاتر باشه در اون مدت زمان از اون تسک، از اون استخر نقدینگی بیشتر در واقع نات کوین دریافت خواهیم کرد. پس نکته دوم مثبت که داشتیم در موردش صحبت میکردیم اینه که میتونه به این صورت باشه، این امر باعث میشه که افراد دیگه سکه‌هاشون و اون نات کویناشون رو نفرستن تو صرافی و فشار و فروش ایجاد بشه. این خودش میتونه تعداد سکه‌های در گردش رو کم بکنه، میزان فشار و فروش رو کم بکنه و از اون ور ما افزایش قیمت داشته باشیم و فشار خرید حتی داشته باشیم. چرا که طرف اول اینکه سکه رو اصلا نمیفروشه، میاد اینجا لولش رو افزایش میده، از طرفی طرف وقتی میبینه این کار میتونه خب ایردراپ ارزشمندیه چون خودش رو ثابت کرده، از اون ور میره صرافی توکن نات رو میخره، وارد ایردراپ میکنه و ایردراپ لول خودش رو افزایش میده. هرچند که در حال حاضر داخل کیف پول، داخل ربات نات کوین شما نمیتونی در واقع ارز نات رو تزریق بکنی و لولت رو افزایش بدی، باید از همون سکه‌ای که از قبل ذخیره کردی استفاده بکنی. البته تیم اعلام کرده توی چند روز آینده این امکانات باز میشه، یعنی این امکان به وجود میاد که شما بتونی نات هم تزریق بکنی به ربات و بتونی لولت رو افزایش بدی. اما بریم در مورد جزئیات این تسک ها و به چه صورت خواهد بود و آیا ببینیم که به چه صورت میتونیم با چه استراتژی سکه‌های بیشتری رو به دست بیاریم. خب دوستان عزیزم، اون ربات همیشگی نات کوین هستش. قسمت کلیم اگر کلیک بکنید وارد ربات نات کوین خواهد شد و شما با یک فضای جدیدی روبرو خواهیم شد که یه سری آپشن ها بهش اضافه شده. از این بالا اگه شروع بکنیم، خب این قسمت آدرس کیف پولیه که شما قبلا بهش کانکت کردید و اگر میخواین
عوض بکنید. اینجا کانکت دیفرنت والت هست، میتونید عوضش بکنید، مشکلی نخواهد داشت. این قسمت داره لول شما رو نشون میده. همونجوری که به شما گفتم لول های مختلفی داریم توی این فاز سوم. برونز هستش، گلد هستش و تیتانیوم. حالا چطوری بخوایم این لولمون رو افزایش بدیم حالا براتون توضیح خواهم داد. یه عده از بچه‌ها از قبل مقداری نات استیک کردن، حالا از استیک خارج کردن هم به صورت اتوماتیک بهشون لول اپ داده. حالا تا چه زمانی لول اپشون ادامه خواهد داشت فعلا نیازی نیست که لول اپ بکنن. به یه عده لول گلد داده، به یه عده لول در واقع تیتانیوم داده. ما توی فاز قبلی برای اینکه تیتانیوم یا لول گلد رو داشته باشیم نیاز به نات کوین بسیار زیادی داشتیم، اما الان لول اپ کردن بسیار با تعداد کمی سکه در حد 1,000,000 تومان هم میشه لول اپ کرد. حالا ما بریم سراغ لول اپ کردن که به چه صورت میشه لول اپ کرد. خب یه عده که از قبل لول اپ شدن چون از قبل استیک کردن و اینا مشکلی اونا ندارن، تا زمانی که لول اپشون سر جاش هست نیازی نیست لول اپ انجام بدم. اما برای لول اپ کردن روی این دو تا خط اگه بزنید یه قسمت لول اپ داره، یه قسمت ویسترا تو والت داره. این ویسترا تو والت برای نات کوین هایی هست که شما حالا به شما ریوارد داده، میتونی مستقیم بریزی تو کیف پول بعدم که صرافی ایرانی و تبدیل به ریال بکنی. اینجا قسمت لول اپ رو اگر شما کلیک بکنید یه لول پلاتینیوم میتونیم داشته باشیم، یه لول گلد میتونیم داشته باشیم. تو لول گلد 1380 تا نات کوین بایستی پرداخت بکنید و توی لول پلاتینیوم 9990 نات کوین. اوکی، حالا چه دسترسی به شما خواهد داد؟ در قسمت گلد همونجوری که به شما گفتم 1000 برابر ارنینگ اسپید داره، یعنی سرعت ماین کردن، سرعت ریوارد هایی که شما دریافت میکنید از اون لیکویدیتی پول یا همون استقر نقدینگی که در نظر میگیره برای هر تسک، شما با سرعت 1000 x خواهید داشت، یعنی 1000 برابر، و در حالت پلاتینیوم 5000 برابر، یعنی 5000 برابر با سرعت بیشتری میتونید شما در واقع ارن بکنید. حالا بر فرض مثال شما میخواین گلد رو لول اپ انجام بدید، روش کلیک بکنید، یه لول اپ بزنید. اینجا ببینید دوستان 3 ماهه داره، 6 ماهه داره، 12 ماهه داره. همونجوری که دارید میبینید 1380 نات، 1932 نات و 12 ماهش 2760 نات. همونجوری که دارید میبینید خب 100% شما 12 ماهش خیلی به صرفه است نسبت به 6 ماهه و 3 ماهه. شما 3 ماهه بخواید بگیرید 1380 تا است، اما 6 ماهش رو ببینید با 1900 تا، یعنی با 300 تا بیشتر میتونید 6 ماهش رو بگیرید. اگر بخواید بگیرید 100% 6 ماهش به صرفه تر خواهد بود. حالا نکته جالبی که اینجا هست، با تلگرام استار هم میتونید این کار رو بکنید، اما متاسفانه بچهای تو ایران شما اگر روش کلیک بکنید ببینید دو حالت داره فعلا، یا از بالانستون یا همون بالانسی که الان دارید باید استفاده بکنید که حالا دوستانی که از قبل استیک کردن الان آن استیک شدن، یعنی از استیک خارج شدن، تو بالانسشون هست در واقع نات کوین هاشون، یا با وید تلگرام استار، یعنی هنوز این امکان وجود نداره که شما از کیف پولتون نات کوین اینجا بتونید واریز بکنید و لول اپ بکنید، که گفته به زودی توی 3-4-5 روز آینده این اتفاق میفته. تلگرام استار هم که خب توی ایران امکانش نیست، پس برای دوستانی که فعلا توی ایران زندگی میکنن لول اپ کردن امکان پذیر نیست، اما بچه‌هایی که خارج از کشور هستن میتونن از تلگرام استار استفاده بکنن و خب توی همون اکانت تلگرامشون قسمت یور استارز از اپل آیدیشون استفاده بکنن، اپل آیدی که به اکانت بانکیشون وصله، و استار بخرن و اینجا لول اپ بکنن. ولی همونجوری که بهتون گفتم 100% 6 ماهش نسبت به 3 ماهه بسیار به صرفه تر خواهد بود. حالا دوستانی که در واقع توی بالانسشون نات کوین ندارن باید منتظر باشن که اون آپشن وصل شدن به کیف پول براشون فعال بشه. پس این از فعال کردن لول اپ کردنشون که چطوری لول اپ بکنیم. اما این قسمت نو اکتیو پولز، این پولز همون استخر نقدینگیه و نوشته 0 پر اور، یعنی که
شما چند تا نات کوین میتونین در ساعت از این استخر نقدینگی برداشت بکنید. این استخر نقدینگی وقتی روش کلیک بکنید اینجا دقیقاً یه سری تسک هایی هست که شما فعال کردید و هر کدوم داره به شما میگه چقدر میتونید از این تسک هایی که انجام دادید نات کوین در واقع دریافت بکنید تا مدت زمانی که اون تسک فعال است. ببینید قسمت پایین اینجا قسمت اینوایت فرند هست، گفته 15% از لول آپی که بچه‌ها یعنی اون دوستانی که دعوت کردید ارن میکنن به دست میارن به شما خواهد رسید. بس دعوت کردن هم از این قسمت اینوایت فرند لینکش رو میتونید بفرستید برای دوستان. حالا من لینکمو قرار میدم، دوستانی هم که مشکل رفرال گیری اینا دارند توی تلگرام به این پی ام بدن. دوستانی که حمایت میکنن داخل یوتیوب من لینکشون رو قرار میدم، فرق نمیکنه با لینک ما ثبت نام کرده باشن یا ثبت نام نکرده باشن. RTM یا تریدر 1 پی ام بدید، من لینکشون رو توی انجمن ایردراپ ایران قرار خواهم داد، گروهی که ساختیم برای معرفی ایردراپ های معتبر و کمک توی رفرال گیری دوستان. خب یه قسمت داره اسپیشال آفر هستش دوستان. این قسمت همون قسمتیه که گفتم که یه سری ایردراپ هایی رو شما معرفی میکنه که تو اون ایردراپ این پلاتینیوم یا گلد بودن به شما امتیاز میده. مثلا بر فرض مثال همین اولی رو ما کلیک بکنیم بریم داخلش، قسمت تسکش رو برید ببینید، قشنگ مشخصه که اینجا امتیاز میده به شما. ملاحظه بفرمایید این قسمت بیاید پایین ببینید گلد نات کوین، پلاتینیوم نات کوین، یکیش 10 تا میده یکیش 20 تا میده. اوکی، پس اون قسمت آفر در واقع یه سری ایردراپ هایی رو به شما معرفی میکنه که متصل به همین نات کوین هستند و میتونید از این امتیاز استفاده بکنید. این قسمت واتس نو نات کوین در واقع داره به شما کلیه آپشن هایی که توی نات کوین جدید learn about the latest update، یعنی میخوایم یاد بگیریم در مورد آخرین آپدیت نات کوین، میتونید روش کلیک بکنید اطلاعات دقیقی رو به دست بیارید. اما اون تسک های جدیدی که همون در واقع قسمت اکسپلور هست، اصلا فاز سوم همین قسمت است، اکسپلور از اند ارن، گفته که یه سری تسک هایی رو 100% اینجا اضاف میکنه. هر تسکی که اینجا اضاف بشه من داخل چنل و گروه انجمن تخصصی ایردراپ ایران قرار میدم که شما بتونید انجام بدین و از دست ندید. و نکته‌ای که به شما اشاره کردم اون نکته‌ای بود که هر چه زودتر شما اون تسک رو انجام بدید، چون این تسک تایم دار خواهد بود و این قسمت پول شما فعال خواهد شد و تو اون مدت زمان خاصی که قرار اون تسک فعال باشه و از اون استخر نقدینگی شما نات کوین برداشت بکنید، بنابراین هر چه زودتر تو اون مدت زمان که قرار فعال بشه زودتر فعال بشید، میزان نات کوین های بیشتری رو دریافت خواهید کرد. البته بستگی به لول شما هم خواهد داشت. این قسمت جالب ماجرا اینجاست، I want my project here. اینجا مخصوص دوستانی است که حالا ایردراپی دارند یا میخوان پروژه رو بیارن بالا، با نات کوین میخوان همکاری بکنن و اینجا میتونن کلیک بکنن و معرفی بکنن خودشون اونجا و نات کوین هم میتونه اونجا تو این قسمت تسک اونا رو اضاف میکنه و اونا هم پروژه هاشون در واقع اینجا پروموت خواهد شد. پس این نکته خیلی جالبیه، همونطور که گفتم هم باعث میشه که نات کوین های خیلی زیادی دوستان خریداری بکنن، تو قیمت خیلی تاثیر خواهد داشت. همین که اینجا ما ایردراپ های خوبی رو باشون آشنا میشیم و از اون امتیاز گلد و پلاتینیوم میتونیم استفاده بکنیم، همونجوری که مشاهده کردین تو اون در واقع ایردراپ ها. حالا الان چند روز پیش یک تسکی اومده بود، در حال حاضر هیچ گونه تسکی الان فعال نیست. به محض اینکه فعال بشه شما میتونید از این قسمت استفاده بکنید. دیگه نکته خاصی نداره، همه قسمت ها رو برای شما توضیح دادم، فقط باید منتظر باشید که تسک اینجا اضافه بشه، قسمت اکسپلور اند ارنش، و اینکه اونایی هم که فعال نیستند، لولی فعال ندارن، لول برونزش رایگانه و لول برونز همونجوری که بهتون گفتم اونایی که میخوان رایگان توی فاز سوم فعالیت داشته باشن خیلی ارزش فعالیت نداره و پیشنهاد نمیدم این کارو بکنید. اونایی که لول اپ شدن که خب داستانشون جداه و اونایی هم که دوست دارن لول اپ بکنن باید منتظر بمونن که این آپدیت بیاد و شما از این طریق اون دو نقطه که زدید، لول اپ که زدید،
کردید اینجا هر کدوم از اینا رو انتخاب کردید و یک آپشنی اینجا به وجود بیاد. وقتی روش کلیک میکنی اینجا یه دونه در واقع from your مثلا wallet هم داشته باشه یا connect your wallet هم اضافه بشه که بتونید وصل بشید و بتونید لول اپ رو انجام بدید. همونجوری که گفتم دوستان، نات کوین دیگه خب تمام امتحاناتش رو پس داده، تمام اون اطلاعاتی که قرار بود ما ازش داشته باشیم و پس داده و میتونه ارزشمند باشه. دوستانی که واقعا زمان دارن این کارو بکنن حتما این کارو بکنن، چون اگر شما فقط لول اپ بکنید و هیچ فعالیتی نداشته باشید برای شما ارزشی نخواهد داشت. دوستان این نکته رو حتما توجه بکنید، بسیار مهمه. اصلا چیزی به نام اتوماتیک نداره، شما باید حتما فعالیت داشته باشید، یعنی هر روز چک بکنید تسک رو، در واقع تسک رو انجام بدید. حالا تسک به صورت حالا پیج یا یوتیوب یا تلگرام یا مثلا یک ایردراپ خاصی هستش، یه تسک های خیلی ساده ای است، چیز خاصی نداره. بنابراین این نکته یادتون باشه، فقط لول اپ کردن برای شما تاثیر نخواهد داشت، حتما باید توش فعالیت داشته باشید. اما با توجه به آماری که از دوستان گرفتن و فعالیت میکنن تو این قضیه، ارن خیلی خوبی داره. یعنی تعداد سکه‌هایی که از این استخر نقدینگی به شما خواهد داد، مخصوصا وقتی گلد یا پلاتینیوم باشید، در کوتاه‌ترین زمان ممکن اون میزان سکه‌هایی که شما پرداخت کردید برای خرید اون لول که بهتون گفتم من به شما بر نمیگرده، قیمت اون لول هست، با سرعت خیلی زیادی به شما برمیگرده و ارزش فعالیت کردن داره، چرا که این در واقع ایردراپ و خود ارز نات کوین امتحانش رو پس داده. خب دوستان عزیزم، به ساده ترین زبان ممکن تمام مراحل فاز 3 نات کوین رو برای شما توضیح دادم. همونجوری که متوجه شدید لول برونز خیلی ارزش فعالیت کردن نداره، یعنی شمایی که اگر نمیخواید هزینه‌ای داشته باشید، یعنی نات کوین رو بفرستید داخل ربات یا از همون ارزهای استیکی که قبلا داشتید استفاده بکنید، به شما پیشنهاد نمیکنم و اصلا فاز 3 رو انجام بدید چون ارزش نداره. خب شما دارید میبینید که وقتی که لولشون به گلد تبدیل میشه 1000 برابر نسبت به حالت برونز به شما سکه تعلق میگیره، به شما ریوارد میده. بنابراین حالت برونز خیلی گینش ریواردی به شما نخواهد داد، میزان سکه‌ای به شما نخواهد داد و ارزش فعالیت نداره. حداقل باید تبدیل به گلد بشید تا بتونید که ارزش فعالیت کردن داشته باشه و با توجه به سکه‌ای که خواهد داد در مدت زمان کوتاهی اون مبلغی رو که پرداخت کردید برای در واقع لول گلد به شما بازگشت خواهد داشت. خب دوستان نکته دیگه باقی نمیمونه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. اگر اینجور هست لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و اگر کاربر جدید دنیای ارز دیجیتال هستی و دوست داری که اطلاعاتت رو در این دنیای ارز دیجیتال افزایش بدی و تمام ابزارها و نکات و مهارتی که لازم هست در این دنیای ارز دیجیتال برای سرمایه گذاری در واقع بدونی، پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال کامل ترین و جامع ترین آموزش دانشگاه ارز دیجیتال خواهد بود، چرا که هر آنچه که شما نیاز داری در این مسیر یاد بگیری رو به ساده ترین زبان ممکن و به صورت کاملا رایگان در اختیار شما قرار میده. روز خوبی داشته باشید.